با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 91مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. خیلی تند و زود و سریع میریم به سراغ اهم اخبار این هفته. در برنامه این هفته سخنرانی روز شنبه گذشته آقای روحانی در حضور فرمانداران کشور بررسی میشود و ذیل آن به دو موضوع موافقان و مخالفان هسته‌ای و ماجرای انتخابات پیش روی اسفند ماه پرداخته می شود. شنبه هفته گذشته یعنی 9 خرداد ماه رئیس جمهور منتخب در یک همایشی برای فرمانداران کل کشور سخنرانی کردند. این سخنرانی حدوداً 1 ساعته با موضوع انتخاب مردم و انتخابات شروع شد، با زیرکی خاصی به هسته‌ای رسید و در نهایت هم با انتخابات تمام شد. همه شما این صدا رو میشنیدید از مردم، از اختلافات، از دعواها خسته شدیم، از شعارهای بی محتوا خسته شدیم. ما ملت صلحیم، ما ملت آشتی هستیم، ما میخواهیم با جهان، با دنیا تعامل سازنده داشته باشیم. کی میشنیدید این صدا را؟ قبل از انتخابات سال 92 که ایشون انتخاب بشن و مردم ایشون رو انتخاب کردن تا به دعواها، شعارهای بی محتوا و سر جنگ داشتن با کل دنیا پایان بدن. ممکنه یک استانداری، فرمانداری، وزیری نظرات فردی و شخصی داشته باشه، اما ما به این سمت نیامده ایم تا نظرات فردی و شخصی خودمون را اعمال کنیم. دقیقاً اصلا همه مشکل مردم با شما یا نظام مقدس در همینه، چون تمام مسئولین نظام مقدس فقط نظرات شخصی خودشونو دارن اعمال میکنن. و نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است که در بسیاری از مواقع برخلاف نظر مردمه. مردم با ما خویشاوندی نداشتند، مردم به دلایل واهی به ما رأی ندادند. خوب دقت کردند. به چی خوب دقت کردند؟ مردم به وعده ها رأی دادند. وعده ها. بعد اگر به وعده ها عمل نکردید، یعنی مسئولین اگر به وعده هاشون عمل نکردن، چی میشه؟ این یک نوعی خلف وعده، این یک نوعی خیانت در امانت مردمه. خیلی خوب. حالا شما یعنی دولت برای اینکه خیانت در امانت نکرده باشید چه کرده اید؟ تلاش دولت در طول 21 ماه گذشته بر این بوده که ما به وعده هامون به مردم عامل باشیم و عمل کنیم. یعنی چی به وعده هامون عامل باشیم و عمل کنیم؟ به این زبونی صحبت کنیم ما بفهمیم. چه وعده هایی داده بودین و چه کاری کردین برای عمل کردن به اون وعده ها؟ ما به مردم وعده داده بودیم که در زمینه زندگی مردم و اقتصاد مردم آرامش و ثباتی را حاکم کنیم. آرامش و ثبات اقتصادی؟ واقعا فکر میکنید این کاری کردین؟ تو همین 21 ماه گذشته همه چی گرونتر شده، یعنی ببخشید قیمت‌های همه چی افزایش پیدا کرده. ما به مردم گفته بودیم دولتی خواهیم بود که اگر برای خرید جنسی به مغازه‌ای مراجعه کردی 8 صبح با 9 صبح فرق نداشته باشد، صبح با عصر متفاوت نداشته باشد، امروزش با فردایش تفاوتی نداشته باشد. بله، تحت مدیریت مدبرانه نظام مقدس که با قوانین مقدس اداره میشه، قوانینی که از آسمان به زمین آمده، مردم باید خوشحال باشن که قیمت‌ها از 8 صبح تا 9 صبح گرونتر نمیشه، یا حد اکثرش از این هفته تا هفته بعد گرونتر نمیشه. این وعده رئیس جمهوره. این از آرامش اقتصادی. این وعده های خود من به صراحت در سخنرانی های انتخاباتی است. ما به مردم وعده آرامش دادیم. آتنا فرقدانی به خاطر کشیدن یک کاریکاتور به 12 سال زندان محکوم شده. آرامش؟
با طعم اعتدال. این که امروز عده‌ای آزادانه به راحتی بدون لکنت زبان از دولت انتقاد میکنند به معنای راه صحیح دولته. البته این عده با اون عده که به خاطر کشیدن یک کاریکاتور 12 سال حکم زندان میگیرن فرق دارن. تازه طبق گفته‌های رئیس جمهور منتخب همین عده برای انتقاد از یک کسایی لکنت زبان میگیرن. شما به یکی بگو بیا از مجلس انتقاد کن. مجلس چی جوری؟ از کجای مجلس؟ از کدام قسمت مجلس؟ از قانون مجلس؟ از نحوه بررسی؟ از نطق‌های پیش؟ نه آقا، ما رو ول کنید. از قوه قضاییه انتقاد کنید. قوه قضاییه؟ تو رو خدا بذارید ما زندگی. این یعنی مردم سالاری دینی. البته 2 روز بعد خبرنگاران راجع به این سخنان رئیس دولت از سخنگوی دولت سوال کردند. اخیراً رئیس جمهور گفتن که جز دولت در کشور نیست که مردم بخوام بدون دغدغه نقدشون کنن. آیا این نشون دهنده اینه که از سوی مجلس و قوه قضاییه تهدید میشن که نمیتونن انتقاد کنن؟ معطوف به اون قسمت بود که به بعضی‌ها اگر انتقاد صورت نگیره ولی خیلی ها خودشون رو در انتقاد کردن به دولت حتی با تمسخر در برخی از رسانه‌ها مجاز میدونن. ماست مالی یکی از متدهای متداول در نظام مقدسه و هر مسئولی قبل از مسئول شدن باید چند واحد ماست مالی بگذراند. اما کاملا واضح و مبرهن بود که منظور رئیس جمهور دقیقاً همون بود، یعنی انتقاد از اون 2 قوه دیگر خیلی هزینه دارد، حداقلش تهدیده. از دولت انتقاد کنید، از رئیس جمهور انتقاد کنید، با زبون باز میشه، گل از گل شکفته میشه. حالا چه انتقادی کردن که رئیس جمهور منتخب انقدر شاکی شدن؟ کی حق داره با لحن بی‌ادبانه نسبت به سردار مقدم جبهه دیپلماتیک حرف بزنه؟ کی بی‌ادبانه راجع به سردار مقدم دیپلماتیک حرف زده؟ حالا بفهم، ولی بدون آقای ظریف اگر این وحدتی که تو کشور هست با این کارهای شما به هم بریزه، اول کسایی که سردار خودت من دارم بعداً فهم. یعنی هنوز اونایی که من دارم بعداً فهم. یا اونی که به من میگه خائن. اون کسی که به شما میگه من با مذاکره زیر سایه تهدید موافق نیستم، یک کلمه بگه اون به شما میگه خائن. اون میگه من از زبان اون میگم خائن. بدانید اگر از زبان اون حرف بزنید، اون خودش زبان برای این نظام این کشور اگه داعش اونی که آقای ظریف بهش میگفت شما حق نداری، آقای مهدی کوچکزاده نماینده بی‌ادب مجلس بود. حالا یک نصیحتی یه وقتی رهبری معظم انقلاب میکنه، ایشون رهبرن، باید نصیحت کنن، باید ارشاد کنن. همه را میگفتن، همه توصیه دارن. توجه کردی؟ رهبر انقلاب یا همون آقای بزرگ یه نصیحتی کردن و کلا ایشون میتونن نصیحت کنن چون رهبرن. این وظیفه جدید آقای بزرگ قراره باشه، فقط نصیحت. اینا یعنی دولت خودشون میتونن باید چیکار کنن. افرادی که امروز مسئولیت مذاکرات را بر دوش دارند، از لحاظ سیاسی، از لحاظ حقوقی، از لحاظ فناوری و فنی، در سطح بالای تخصصن، اگر من نگم بهترین متخصصین کشورن. بعد این چه اهمیتی داره که اینا متخصصن؟ این ثباتی که امروز در کشور میبینید، یک عاملش آن است که تصور مردم بر اینه که در دولت و دستگاه اجرایی یک مشت افراد صاحب نظر متخصص راستگوی متدین نشستند، عاقلانه برای آینده کشور تصمیم میگیرن. عاقلانه، نه مثل رئیس جمهور قبلی که نظر آقای بزرگ به نظرش نزدیکتر بود. از این ور اینا میخوان عاقلانه رفتار کنن، از اون ور یه عده‌ای ما اجازه نمیدهیم
هزاران نفر در میدان شهدای مشهد در اجتماع بزرگ اجازه نمیدهیم به زیاده‌خواهی دشمنان در مذاکرات هسته‌ای اعتراض کردند و از تیم مذاکره کننده خواستند در مذاکراتشون از منافع ملی ایران و عزت ایرانی‌ها قرص و محکم دفاع کنند. البته همونطور که شنیدید هیچ صحبتی از عزت ایرانی ها در میون نبود. این تجمع در مشهد 2 روز قبل از این حرفای آقای روحانی برگزار شده بود و عکس‌های منتشر شده از آن برای چند روز موجبات خنده کاربران فضای مجازی رو فراهم کرده بود. اما 2 روز بعد از برگزاری این تجمع وزیر کشور آقای رحمانی فضلی به اون واکنش نشون دادن. یعنی مسئله به نام انرژی هسته‌ای موضوعی که اجماع کلی درش هست. اینکه این گونه مباحثی که مورد اجماع عمومی هست در اجتماعات وسط خیابون و وسط شهر له یا علیه صورت بگیره به نظر ما جایی نداره. انجام این گونه تجمعات در مراکز عمومی که موجب زحمت برای مردم میشه، وزارت کشور از این گونه تجمعات به هر نوعش حتما جلوگیری خواهد. حتما جلوگیری خواهند کرد. یعنی حالا رهبر انقلاب یه نصیحتی کردن، بقیه که نمیتونن خودشون رو قاطی کنن، اینا هم گوش میکنن نصیحتو و بعدن خودشون یه تصمیم عاقلانه میگیرن. این کسانی هم که این برادران و خواهران رو استخدام کردن آوردن اونجا تا از این شعارها بدن، جلوگیری خواهند شد. یه عده‌ای نمیدونم این هنزل از کجا آوردن، هیچ وقت نمیخوان کام مردم شیرین باشه. آی گفتی؟ البته خود شما هم قبلا جز همون عده بودیا، ولی خب حالا ما خوشحالیم که نظرتون عوض شده. بگذاریم کام مردم شیرین باشه. مسئله هسته‌ای مسئله این جناح و اون جناح نیست. مسئله هسته‌ای یک مسئله ملی است. مسئله هسته‌ای که یک مسئله ملی است پیوند خورده به اقتصاد. اقتصاد هم پیوند خورده به کام مردم. وظیفه ما اینه مردم رو خوشحال کنیم، این وظیفه ماست. ولی نظام مقدس کلاً با خوشحالی مشکل داره، چون توسط مردان خدا اداره میشه و اون جایی که مردان خدا تربیت میشن راههای خوشحال کردن مردم بهشون آموزش داده نمیشه، فقط راههای ترساندن و گریاندن مردم رو یاد میگیرن، چون بر اساس اون تفکر فقط مردمی که میترسن اطاعت میکنن. بگذاریم برگردیم به سخنان رئیس جمهور منتخب راجع به ماجرای انتخابات در اسفند پیشروی. در ماجرای انتخابات که در اسفند پیشرو به حول قوه الهی اجرا خواهد شد، هم برای مجلس شورای اسلامی هم برای مجلس خبرگان، رئیس جمهور به عنوان مجری قانون اساسی وارد عمل خواهد شد. این یعنی چی؟ دولت مجری قانونه، قانون رو باید اجرا بکنه. البته دولت باید پاشه بکشی کنار از رقابت‌های سیاسی. این معنیش این نیست که شبه دولتی‌ها یا شبه دولت‌ها اونا بخوام بیان. جالب شد. شبه دولتی‌ها یا شبه دولت یعنی چی؟ یعنی دقیقاً کیا؟ مباد در شهرستانی به سمع و گوش کسی بخوره این حرف که دولت طرفدار اینه یا آنه، سپاه طرفدار اینه یا آنه، ارتش طرفدار اینه یا اون یکیه، صدا و سیما طرفدار این یکی یا اون یکیه، استاندار طرفدار اینه یا اونه، فرماندار طرفدار این یکی یا اون یکیه، دفتر امام جمعه طرفدار اینه یا این. یعنی سم برای انتخابات. خیلی جالب شد. پس سپاه و دفاتر نماز جمعه ها که یه جورایی هدایت کننده بسیجیان محلی هستن حق پشتیبانی و دخالت در انتخابات رو ندارن. تو این انتخابات و جریانات بعد از اون هم مشخص شد که اونها به چه دلیل این همه اصرار دارن که سپاه و بسیج تحت عنوان نیروهای نظامی
نباید به هیچ وجه در انتخابات دخالت بکنن. نباید دخالت بکنیم تا اونها بتونن کار خودشون رو انجام بدن و مزاحمتی برای اونها سپاه و بسیج نداشته باشن. صحبت‌های آقای عزیز جعفری، فرمانده کل سپاه پاسداران انقلاب اسلامی بعد از انتخابات 1388 بود. همون انتخاباتی که درش دخالت کردن. من در اینجا به همه فرمانداران عزیز، استانداران عزیز، وزارت کشور به صراحت میگم، در ماجرای انتخابات در برابر هیچ حزب و گروه و جناح و جریان و فشاری مرعوب واقع نشید. عجب. بعد با چه پشتوانه‌ای؟ رئیس جمهور دو حیثیت داره. یک حیثیت رئیس دستگاه اجرایی است که وظایفی بر دوش داره. یک حیثیت مهم دیگر داره به عنوان پاسدار حقوق مردم، پاسدار آزادی مردم، مجری قانون اساسی، پاسدار حقوق ملت. این وظایف رئیس جمهوره. باشه، ببینیم و تعریف کنیم. اما پاسدار یعنی پاسدار حقوق ملت، آیا این حقوق آتنا فرقدانیه که برای کشیدن یک کاریکاتور 12 سال حکم زندان بگیره؟ یا آتنا دائمی 14 سال حکم بگیره به خاطر همدردی با خانواده زندانیان سیاسی؟ یا امید علیشناس فعال حقوق کودکان با پرونده سازی و اتهامات واهی 10 سال حبس بگیره؟ همینجوری فقط خواستم یه اشاره‌ای به حقوق مردم کرده باشم آقای روحانی. فردا این روز معاون دولت یعنی آقای جهانگیری هم یه گیری به همون صاحبان قدرت دادن. مفاسد اقتصادی به صورت سیستمی تو این کشور ورود پیدا کرده. متاسفانه مبارزه با مفاسد تبدیل شد به یک حربه‌ای برای مقابله با رقیب، نه برای مبارزه با فساد. اینکه گفته میشه یک نفر اومد 2 میلیارد و 700 میلیون دلار پول این مملکت برداشته و نمیده، به یک سالم در بنده، نمیگه این پول کجاست. یه عده پول بانک گرفتن، بردن، گردن کلفتی میکنن، نمیخوان پس بدن، باید باش برخورد بکن. میتونی برخورد کن، ما هم خوشحال میشیم. البته اون یک نفری که همون بابک زنجانی باشه 2 میلیارد و 700 میلیون یورو یعنی 3 میلیارد دلار برداشته برده که به دلیل همون گردن کلفتی یه عده‌ای بعد از 1.5 سال هنوز یه دادگاه هم براش برگزار نشده. و دنی جردن رئیس فدراسیون فوتبال آفریقای جنوبی اعتراف کرد در قبال دریافت میزبانی جام جهانی 2010 10 میلیون دلار به فیفا رشوه داده. حالا متوجه شدین 3 میلیارد دلار چقدر پوله؟ رئیس فدراسیون افریقای جنوبی رفته 10 میلیون دلار رشوه داده، یعنی 1/300 3 میلیارد دلار. جام جهانی رو انداختن تو اون کشور. این مردان سخت کوش کارگران خطوط برق فشار قوی هستند. کارمون ساعت نداره. ستاره به ستاره. 5 صبح 8 شب. صورت آفتاب سوخته و دست‌های پینه بسته و زخمی اونها حکایت‌های زیادی داره. حالا میترسیم از سختیامون بگیم پخش نکنیم. دستتون چه زخمی شده؟ زخمی نیست. اینا دیگه اینا رو پخش نکنین چون خانمم فکر میکنه که واسه رو دکل نمیرم. چرا؟ شغل ما رو میدونن. من همیشه میگم که پایین هستم دستور میدم. دیگه نمیگم بالا میرم کار میکنم. دستم خدا شده نگاه کن. خوب نشد. الان نگاه کن دست خوب نشده. دست شکسته. اینجا دستتون این شکلی شو؟ داشتین دکل می‌بستین؟ دکل می‌بستیم. شما ماهیانه چقدر حقوق می‌گیرین؟ اینجا 50 60 اینجا. روزی؟ آره. ماهی چقدر؟ ما یک خورده میفته دیگه. روزی 50-60 هزار تومان برای 10-12 ساعت کار. اونم اون کار. توی مملکت مردم عادی برای داشتن یه زندگی شرافتمندانه بعد اینجوری زحمت بکشن. اون موقع 3 میلیارد دلار از سرمایه‌های ملی همین مردم گم میشه، هیچکی به هیچکی نیست. بله همینه. حاکم اسلامی فرقش با حکام دیگر در همین است. حاکم اسلامی میخواد کاری کند که مردم به بهشت برسن، به سعادت حقیقی و اخروی و عقبایی برسن. بله، هر چه در فهم تو آید
آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. اپوزیت رو با اسپلینگ UPOZIT در فیسبوک و یوتیوب جستجو کنید و صفحه فیسبوک و کانال یوتیوب برنامه رو پیدا خواهید کرد. با تشکر از تلویزیون اندیشه و با تشکر از دیگر رسانه‌هایی که در انتشار این برنامه همراهی میکنند. تا دیداری دیگر، خدا نگهدار و شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.